سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 10 نشانه هشدار دهنده در رابطه با کبد که نشون میده کبد کار خودش رو به درستی انجام نمیده و در حال از کار افتادن هستش رو با شما در میون میذاریم. کبد بزرگترین عضو بدن انسانه و در سمت راست شکم درست زیر قفسه سینه قرار داره. کبد همچنین مسئول چندین عملکرد حیاتیه و در واقع بیش از 500 کار ضروری رو انجام میده. از اونجایی که کبد کارهای مهمی رو انجام میده، طبیعت کبد طوری آفریده شده که بتونه خودش رو حفظ بکنه. کبد یکی از اندام احشایی در بدنه که میتونه خودش رو بازسازی بکنه. با این حال علیرغم تواناییش در ترمیم خود، کبد همچنین میتونه آسیب ببینه. به عنوان مثال مصرف بیش از حد مواد مخدر و الکل، بیماری کبد چرب مواردی هستند که میتونه باعث آسیب جدی به کبد بشه. اگر این اندام شدیداً آسیب ببینه، بیماری کبد و یا نارسایی کبد اتفاق میفته و مهمه که از علائم آسیب کبد آگاه باشید تا بتونید درمانهای فوری رو انجام بدید. اولین نشانه دردهای شکمیه. اگه شروع به تجربه هر گونه درد غیرقابل توضیح در قسمت بالای سمت راست شکم خودتون میشید، میتونید اونو نشانه ای از آسیب کبدی بدونید. اگرچه کبد بخش بزرگی از حفره شکم رو اشغال میکنه، اما بزرگترین قسمت اون در ربع سمت راست بالای شکم قرار داره. اگه این اندام آسیب ببینه ممکنه ملتهب بشه و منجر به درد بشه. آسیب کبد میتونه نتیجه مصرف بیش از حد الکل، مصرف بیش از حد داروها مثل داروهای استامینوفن رخ بده و بیماری کبد چرب یا هیپاتیک معمولا در قسمت بالای راست شکم درد به وجود میاد. مورد دوم، احساس درد در پشته. از کشیدگی مایچه‌ها گرفته تا خوابیدن ساده در یک وضعیت ساده میتونه درد به وجود بیاد. با این حال بسیاری از مردم نمیدونن که کبد آسیب دیده در واقع دردی باشه که در پشت خود احساس میکنند. به طور معمول هر دردی که با آسیب کبدی تجربه بشه در سمت راست بالای شکم احساس میشه. این امر به ویژه اگه آسیب گسترده باشه ناشی از بیماری کبد چرب می باشه. بیماری کبد چرب وضعیتیه که سلولهای کبد چربی رو انباشته میکنن و این بیماری میتونه آسیب زیادی به کبد وارد کنه و منجر به التهاب در سلولهای داخل کبد و هم در بافت‌های اطراف اون بشه. اگه التهاب شدید بشه میتونه باعث درد در پشت بشود. شماره 3، احساس درد در شانه راسته. شانه راست قسمت دیگری از بدنه که در صورت آسیب دیدن کبد ممکنه بروز بکنه. شرایط مختلفی وجود داره که میتونه کبد رو ملتهب بکنه، مانند بیماری کبد الکلی، سیروز کبدی، بیماری کبد چرب غیر الکلی، هپاتیک ویروسی و سرطانه. علت هرچی که باشه با ملتهب شدن کبد میتونه به اعصابی که تا شانه کشیده شده فشار بیاره و باعث درد بشه. این درد اغلب با درد نایه سمت راست بالای شکم و احتمالاً درد در پشت همراهه. وقتی فرد درد در شانه رو احساس میکنه معمولاً با آسیب کبدی مرتبط نیست. با این حال اگه شانه راست شما درد میگیره و در شکم خود احساس ناراحتی میکنید و یا هر نشانه دیگری در این لیست وجود داره، ممکنه آسیب کبدی باشه و برای چکاپ با پزشک قرار ملاقات بذارید. چهارمین نشانه زرد شدن چشم و پوسته. اگه متوجه رنگ زرد در چشم، پوست یا هر دو شدید، این میتونه نشانه از آسیب کبد باشه. این تغییر رنگ زرد وضعیتی به نام یرقانه و در حالی است که یک علامت رایج مرتبط با آسیب و بیماری کبدی رو نشون میده. اما چرا آسیب کبدی باعث زردی میشه؟ سلولهای کهنه خون در بدن تجزیه میشن و یکی از محصولات جانبی که با تجزیه این سلولهای خونی ایجاد میشه به نام بیلیروبین نام داره. ماده است که رنگدانه‌ای مایل به زرد داره. یک کبد سالم بیلیروبین رو دفع میکنه، اما اگه اندام کبد آسیب ببینه نمیتونه این ماده رو از بدن دفع بکنه و به جای دفع در جریان خون جمع میشه و رنگ پوست و چشم ها رو مایل به زرد نشون میده.
نشانه پنجم درد در مفاصل می باشه. دلایل مختلفی وجود داره که چرا ممکنه درد در مفاصل رو تجربه کنید و فرسودگی میتونه منجر به آرتریت بشه که ربطی به عملکرد کبد نداره. اما اگه کبد شما تحت بیماری هپاتیک باشه ممکنه به بیماری التهابی مفصل نیز مبتلا بشید. هپاتیک باعث میشه که سیستم ایمنی بدن شما رو ضعیف کرده و باعث التهاب بشه و در نتیجه منجر به درد و سفتی در مفاصل میشه. اگه درد و سفتی مفاصل رو تجربه میکنید حتما با پزشک خود صحبت بکنید و آزمایش هایی که خواهید داد نشان میده که آیا مرتبط به کبد می باشه یا نه. مورد ششم لکه‌های روی پوسته. اگه کبد شما به درستی کار نکنه میتونه شروع به ایجاد لکه‌های عجیب و غریب روی پوست کنه. لکه‌ها ممکنه به شکل ستاره یا عنکبوت ظاهر بشه و در اصطلاح پزشکی به آنها آنژیوم عنکبوتی گفته میشه. این لکه‌ها میتونن به صورت یک نقطه قرمز رنگ و یا ارغوانی به سمت بیرون ظاهر بشن و ظاهر یک تار عنکبوت رو ایجاد کنند. در واقع این لکه‌ها رگ‌های خونی متورم هستند که در زیر پوست گیر میکنند و آنژیوم عنکبوتی رو درست میکنند. مهمه که اگه بیش از 3 مورد از این لکه‌های روی پوست خود رو مشاهده میکنید میتونه نشانه آسیب یا بیماری کبد باشه. وقتی که کبد آسیب میبینه باعث آنژیوم عنکبوتی میشه و به دلیل مشکلات لخته شدن خون میتونه در نزدیکی سطح پوست ظاهر بشه. مورد هفتم آشفتگی ذهنیه. یکی دیگر از علائم هشداردهنده سردرگمی ذهنی باشه. بسیاری از بیمارانی که از آسیب کبدی رنج میبرند به راحتی رشته افکار خودشون رو از دست میدن و فراموشکار میشن که کجا هستند. همینطور کلمات یا کارهایی رو انجام میدن که باعث فراموشی میشه. همینطور سرد ذهنی ممکنه با آسیب کبدی همراه باشه، مانند علائم بیماری آلزایمر. با این حال ریشه مشکل آسیب به کبد میتونه سطوح بالای مس باشه که در جریان خون و هم در مغز جمع میشن و میتونه عملکرد مغز رو مختل بکنه. گیجی معمولا نشانه آسیب یا بیماری پیشرفته کبدیه، بنابراین ممکنه علامت آسیب کبدی باشه. مورد هشتم اینه که رنگ مدفوع تغییر پیدا میکنه. اگرچه حرکات روده و دفع مدفوع چیزی نیست که شخص بتونه با راحتی با دیگران صحبت بکنه، اما با مشاهده تغییر مدفوع میتونه وضعیت سلامتی شما به خطر بیفته. اگه رنگ مدفوع شما غیر عادی تر از حالت عادی به نظر میرسه میتونه نشانه از این باشه که کبد شما تحت فشاره. و به عنوان مثال اگه رنگ مدفوع کم رنگ بشه ممکنه نشان دهنده وجوده. همونطور که گفتیم کبد ماده بیلیروبین رو متابولیزه میکنه و وقتی که کبد آسیب میبینه نمیتونه این کار رو به نحو مؤثر انجام بده که میتونه منجر به مدفوع کم رنگ بشه. همینطور مدفوع بسیار تیره یا سیاه رنگ نیز میتونه نشانه آسیب جدی کبد باشه. اگه کبد به درستی کار نکنه فشار در سیاه رگی که خون رو از روده به کبد میبره افزایش پیدا میکنه و خون از مدفوع عبور میکنه. همینطور فرکانس حرکات روده شما نیز میتونه تغییر کنه. مورد نهم احتباس مایعات در شکمه. آسیب کبدی میتونه بیشتر از ایجاد احساس درد، مخصوصا درد روی شکم باشه. همچنین میتونه باعث جمع شدن مایعات در این قسمت از بدن بشه. هنگامی که مایعات به طور غیر طبیعی در شکم جمع میشن به عنوان آسید شناخته میشه. در واقع این مایع به رنگ زرد روشن یا کم رنگه. شرایط زیادی وجود داره که باعث آسیب آسید میشه، از جمله سرطان و نارسایی احتقانی قلب. شایع‌ترین علت این وضعیت سیروز کبدی یا بیماری پیشرفته کبدی میباشه. اگرچه ارتباط بین آسید و آسیب کبدی به وضوح درک نشده، اما پزشکان معتقدند که این ارتباط نتیجه افزایش مقدار فشار در جریان خون به کبده. برخی همچنین بر این باورند که کاهش سطح آلبومین، پروتئینی که توسط کبد ساخته میشه، در آسید که با آسیب کبدی مرتبطه نقش مهمی رو داره. مورد دهم بوی دهان ناخوشایند میباشه.
موارد زیادی وجود داره که میتونه منجر به بوی بد دهان بشه. استفاده از محصولاتی مثل تنباکو، سنگ لوزه، مشکلات سینوزیت، خوردن غذاهای تند، تولید کم بزاق دهان و پوسیدگی دندان برخی از عواملی هستند که میتونه در ایجاد بوی بد دهان نقش داشته باشن. با این حال ممکنه تعجب کنید که اگه بدونید که بوی بد دهان نیز میتونه نشانه آسیب کبدی باشه. هنگامی که آسیب کبدی شدید بشه، این اندام در نهایت از کار میفته و دهان بوی بدی رو تولید میکنه. این بو کپکزا و شدیده و نتیجه ترشح ماده‌ای به نام دیمتیل سولفیده که وقتی که کبد به درستی کار نمیکنه ایجاد میشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه ویدیوی ما رو دوست داشتید حتما اون رو لایک کنید و با دیگران شریک بشید. همینطور عضو کانال ما بشید و زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.